توی این ویدیو من میخوام در مورد زمانبندی صحیح چکاپ بیماران دیابتی صحبت کنم. ولی قبل از اون برای اینکه ضرورت این کار بیش از پیش مشخص شده باشه اجازه میخوام مطالبی رو در مورد عوارض دیابت به عرض برسونم. من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص داخلی. شما الان یکی از ویدیوهای کانال من رو میبینید. اگر از ویدیوهای من خوشتون میاد کافیه دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید و اون زنگوله کنارش رو هم بزنید تا اگر ویدیوی جدید منتشر کردم شما مطلع بشید. آدرس پیج اینستاگرام و انجمن‌های بحث و گفتگوی ایران سلامت رو در انتهای این ویدیو میذارم تا اگر علاقه‌مند بودین عضو کانال اینستاگرام من بشین و از امکانات 500 انجمن مربوط به مباحث سلامت با سابقه 20 ساله استفاده کنید. اولین نکته‌ای که شما به عنوان یک فرد دیابتی باید بدونید اینه که دیابت از جمله بیماری‌هایی که در صورت کنترل نکردن اون عوارض ناگواری به همراه داره و موجب بروز بیماری‌های ثانویه میشه. البته شما به صرف دیابتی بودن دچار این عوارض نمیشید. تحقیقات نشون داده که هرچی بهتر میزان قند خونتون رو کنترل کنید احتمال کمتری داره که به عوارض مشکلاتتون گرفتار بشید. نکته‌ای که لازم به ذکر اینه که بیماری‌های ثانویه صرفاً سلامت دیابتی‌هایی رو تهدید میکنه که بیماریشون به صورت مداوم تحت کنترل نیست. یعنی یک فرد مبتلا به دیابت که داروهاشو به موقع میخوره، از رژیم غذایی توصیه شده پیروی میکنه، تحرک کافی داره و همیشه برای چکاپ‌های دوره‌ای به پزشک معالج خودش مراجعه میکنه، خیلی کمتر از سایر دیابتی‌ها دچار عوارض و بیماری‌های مرتبط با دیابت میشه. عوارض کلیوی از جمله مهمترین این بیماری هاست. کلیه ها به عنوان یک فیلتر و تصفیه کننده خون رو تصفیه کرده و آب اضافی و مواد زائد رو از اون جدا و به صورت ادرار از بدن خارج میکنه. در این شرایط پزشک توصیه میکنه که کنترل دقیق تری بر قند خون داشته باشید و یا داروهایی رو تجویز میکنه که از بدتر شدن عوارض کلیوی جلوگیری بشه. البته گاهی اوقات ممکنه بر اثر عفونت ادراری در ادرار آلبومین دیده بشه که میشه این حالت رو از وضعیت قبلی تشخیص داد. از جمله بیماری‌های مهم دیگه که سلامت دیابتی‌ها رو تهدید میکنه مشکلات قلبی و عروقی که مثل عوارض کلیوی بسیار حائز اهمیت. در واقع دیابت کنترل نشده احتمال حمله قلبی و فشار خون رو افزایش میده. مبتلایان به دیابت در معرض خطر ابتلا به سفت و سخت شدن دیواره رگ‌ها هستن که میتونه موجب سکته قلبی یا مغزی و همچنین موجب کم شدن گردش خون پاها بشه. این در حالیه که افزایش وزن و سیگار کشیدن میتونن این خطر رو بیشتر افزایش بدن. بنابراین ضرورت داره که افراد دیابتی از استعمال دخانیات و اضافه شدن وزن جلوگیری کنن و همیشه فشار خون خودشون رو اندازه‌گیری کنن. تحقیقات نشون داده که اهمیت کنترل فشار خون بالا در افراد دیابتی به منظور پیشگیری از عوارض دیابت به اندازه اهمیت کنترل قند خونه. به همین خاطر دیابتی‌ها باید فشار خون خودشون رو به دقت کنترل کنن. پرهیز از مصرف غذاهای چرب و پرنمک، استفاده مداوم از سبزیجات، پیاده‌روی روزانه و مراجعه به متخصص هر 6 ماه یک بار از جمله مهمترین راهکارهای پیشگیرانه هست. حتما شنیدین همیشه توصیه میشه دیابتی‌ها معاینات چشمی منظمی داشته باشن. حالا میخوام در مورد علت این توصیه صحبت کنم. دیابت از طرق مختلفی چشم‌ها رو گرفتار میکنه، مثل تار شدن موقتی بینایی تا مشکلات شدیدتری مثل رتینوپاتی که به معنای صدمه به لایه حساس به نور در چشم هست. وقتی شما تازه شروع به مصرف انسولین یا قرص‌های پایین آورنده قند خون میکنید ممکنه متوجه بشید که دید چشم‌های شما تار شده. این مسئله به این دلیله که عدسی چشم‌های شما وقتی که دچار دیابت میشید آب از دست داده و هنگامی که درمان را شروع میکنید کم کم عدسی چشمتون اون آب رو دوباره به دست میاره. خوشبختانه این تاری دید به طور موقتیه و بدون اینکه نیاز به درمان داشته باشه در عرض چند ماه خود به خود خوب میشه. اگه این وضعیت برای شما اتفاق افتاد قبل از اینکه برای گرفتن عینک به چشم پزشک مراجعه کنید چند هفته منتظر بشین تا تاری دید از بین بره. اما وقتی شما به مدت طولانی دچار دیابت باشید به دلیل تجمع قند در عدسی چشمتون مستعد ابتلا به آب مروارید یا کاتاراکت میشید. این وضعیت موجب میشه که عدسی چشم شما کدر بشه و از عبور راحت نور از اون و ورود به چشم جلوگیری کنه. خوشبختانه میشه آب مروارید رو با یک عمل ساده و عوض کردن عدسی چشم با یک عدسی پلاستیکی درمان کرد.
مشکل شایع دیگه در بیماران دیابتی اینه که رگ‌های خونی کوچک که به شبکیه خون رسانی میکنن بر اثر دیابت دچار مشکل میشه. این مسئله احتمالاً به علت تجمع قند در دیواره رگ‌های خونی ایجاد میشه که اونها رو ضعیف میکنه. گاهی اوقات نیز شاهد پاره شدن مورک‌های چشم و ایجاد خونریزی‌های کوچکی هستیم. به همین علت توصیه میشه که در صورت بروز کوچکترین مشکل چشمی یک بار به چشم پزشک مراجعه کنید تا وضعیت سلامت چشم‌ها بررسی بشه. در مورد پیشگیری از زخم پای دیابتی باید عرض کنم دیابت میتونه روی جریان خون و اعصاب پا تاثیر بذاره، به طوری که جریان خون پا رو مختل میکنه و به اعصاب پا صدمه میزنه. این تغییرات پا رو مستعد عوارض جدی از جمله زخم پا میکنه. در معاینات معمول توسط پزشک معالج جریان خون و حس پاهای افراد بررسی میشه. در بیماران دیابت نوع 1 معاینه پاها پس از 5 سال از شروع بیماری شروع میشه و در نوع 2 سالیانه از زمان شروع بیماری انجام میشه. زخم قبلی یا تازه در انگشتان، سرد بودن، نازک شدن پوست، کبود رنگ شدن پوست، ترک‌های پوستی پاها از جمله مواردی هست که در چکاپ‌های دوره‌ای مورد بررسی قرار میگیره. در این حال بررسی هر روزه پاها از سوی خود بیمار، استفاده از جوراب و کفش مناسب در تمام طول روز و خشک کردن پاها بعد از حمام و استفاده از لوسیون روی پاها و نه بین انگشتان مهمترین راه پیشگیری توسط خود بیماره. عفونت لثه و پوسیدگی و لخت شدن دندانها و همینطور بروز بیماری‌های پوستی از دیگر عوارض دیابت و مراجعه به دندانپزشک هر 6 ماه یک بار و مراجعه به یک متخصص پوست در صورت بروز کوچکترین مشکل پوستی بهترین پیشنهاد. حالا چطور میتونیم متوجه بشیم که قند خونمون کنترله و دچار عوارض دیابت نمیشیم؟ اولین راه اندازه‌گیری مرتب قند خون توسط دستگاه‌های استاندارد تست قند خون به نام گلوکومتر در منزل. اما در کنار این روش بهترین راه آزمایش تست قند خون زیر نظر پزشک و حداقل فصلی یک بار و ترجیحاً ماهیانه است. معاینات دوره‌ای نیز هرگز نباید فراموش بشه. حالا درباره زمانبندی معاینات دوره‌ای بیمار دیابت صحبت می‌کنم و پیشنهاد می‌کنم یه دفتر مخصوص براش درست کنید. هموگلوبین A1C تست مفیدی در ارزیابی بیماران دیابتی است، برای اینکه حاکی از متوسط قند خون 2 تا 3 ماه قبل شماست. این تست بهتره هر 3 تا 6 ماه یک بار انجام بشه. هدف درمان کمتر از 7% بودن هست، ولی بر حسب وضعیت خاص بعضی از بیماران ممکنه هدف بالاتر یا کمتر از این مقدار مورد نظر باشه. اگر شما دیابت دارین، احتمال این که فشار خون بالا داشته باشین بیشتر نرم جامعه هست. به همدلیل توصیه میشه سالی 2 تا 4 بار فشار خونتون چک بشه و همینطور به هر دلیلی که به پزشک مراجعه میکنید پزشکتون باید فشار شما رو چک کنه. و هدف فشار خون سیستولیک بیماران فشار خونی هم اینه که از 125 تا 130 بیشتر نشه. دیابت ممکنه باعث بالا رفتن کلسترول شما بشه و کلسترول بالا هم ممکنه باعث بالا رفتن احتمال سکته قلبی و مغزی بشه. به همین دلیل توصیه میشه سالی یک بار سطح چربی خون شما چک بشه. توصیه میشه سالی 2 تا 4 بار به پزشک آموزش دیده دیابت مراجعه کنید که بهتر متخصص باشه. رژیم مناسب بیمار دیابتی رو داشته باشید. روزانه حداقل 30 دقیقه ورزش کنید. تلاش کنید وزن نرمال داشته باشین و باید به هر دلیلی که به پزشک مراجعه میکنید از پزشکتون بپرسید وزن نرمال دارین یا نه، و اگه ندارین حتما راهکارهای لازم برای کنترل وزن رو از پزشکتون بپرسید. همونطور که گفته شد سالی 2 بار به دندان پزشک مراجعه کنید برای چکاپ سلامت دهان و دندان و به محض اینکه کوچکترین مشکل پوستی پیدا کردید به متخصص پوست مراجعه کنید. سیگار نکشین، ولی اگر سیگاری هستین به هر دلیل که به پزشک مراجعه میکنید باید از پزشکتون در مورد راهکارهای ترک سیگار ازش سوال کنید و پزشکتون هم باید اطلاعاتی توی این زمینه داشته باشه. چون سطح ایمنی بیماران دیابتی پایین‌تر از افراد سالم هست، باید اقدامات لازم برای جلوگیری از ابتلا به بیماری‌های عفونی مخصوصاً عفونت‌های تنفسی انجام بشه. چون یه سرماخوردگی ساده در اینها ممکنه تبدیل به سینه پهلو یا پنومونی خطرناکی بشه و شاید نشه کنترلش کرد.
سالی یک بار واکسیناسیون آنفولانزا را داشته باشید و حالا که صحبت بیماری کرونا هست باید حتما این بیمارا در اولین فرصت واکسن کرونا دریافت کنند. در سنین 19 تا 64 سال باید یک بار واکسن پنوموکوک 23 والان زده بشه که بعد از 10 سال باید تکرار بشه. واکسن پنوموکوک 13 والان یک دوز برای بالای 64 ساله ها باید تزریق بشه. برای بالغینی که تا حالا واکسن هپاتیت ب نزدن باید 3 دوز این واکسن تزریق بشه. برای بقیه سنین پزشک باید ارزیابی کنه که بیمار چقدر در معرض ریسک هپاتیت هست و اگر ضرورت داره توصیه به تزریق کنه. سالی یک بار باید معاینه چشم انجام بشه. اگه دیابت نوع 2 دارین به محض اینکه تشخیص دیابت داده میشه باید شروع بشه و اگر نوع 1 هستین بعد از 3 تا 5 سال تشخیص باید انجام بشه. ولی اگه از قبل بیماری مشخص چشمی دارین بر حسب نظر پزشکتون مراجعه کنید. تست ادراری نسبت آلبومین به کراتینین باید سالانه انجام بشه. 3 تا 5 سال بعد از دیابت نوع 1 و در زمان تشخیص دیابت نوع 2 زمان بندی انجام این تست باید شروع بشه. سطح کراتینین خون که نشان دهنده سلامت کار کلیه هست باید سالانه چک بشه مگر اینکه بیمار قبلا مشکل کلیوی داشته باشه. مرور دفترچه ثبت میزان قند خون هر 3 ماه یک بار، معاینه کف پا و ساق پا هر 3 ماه یک بار توسط پزشک و روزانه توسط خود بیمار، چک پایین و بالا بودن قند خون ماهانه توسط پزشک باید ارزیابی بشه و اگه کنترل نیست داروهای شما ارزیابی مجدد بشه و در صورت لزوم تغییر پیدا کنه. مرور برنامه کنترل دیابت ماهانه باید انجام بشه و تعلیمات و آموزش‌های مربوط به دیابت یک بار زمانی که تشخیص دیابت برای شما داده میشه و بعداً سال یک بار باید تکرار بشه این آموزش‌ها.